رخسار نارنجی. تمام شهر عالم رو بگردی جام نارنجی، گلم رخسار نارنجی. نیافی مثل من یار وفادار جام نارنجی، گلم رخسار نارنجی. او جام نارنجی رخسار نارنجی، فرار مرغاب شدم ز دست نارنجی، فرار مرغاب شدم ز دست نارنجی، ز دست تو خاک شدم و جام نارنجی، ز دست تو خاک شدم و جام نارنجی. سلام دوستای عزیز، سارا هستم و بسیار شما را خوش آمدید میگم به این ویدیو. امیدوار هستم هر جای که هستین جور صحت سلامت باشین و از شما بسیار متشکر میکنم از اینکه این ویدیو رو بر دیدن انتخاب کردین. موضوع ویدیو امروز ما در مورد آموزش یک آهنگ بسیار زیبای فولکلوریک افغانی ماست که متنش است جامه نارنجی. دوستای عزیز، در شروع ویدیو از تمام شما نازنینان میخوایم سپاسگزاری کنیم به خاطر لایک و کامنت های زیبا و برزی که این کانال به هر نوعی که امکانات دارین سپورت میکنین، مخصوصا از دوستای ما که این کانال مادی سپورت میکنن و ممبرشپ خریدن. در سایر آنلاین ما روزهای یک شنبه از ساعت 4 تا 5 و وقت اروپای غربی جریان داره که شما میتونین حساب بگیرین. دوستای عزیز، به این شکل شما میتونین هم خود رشد بتین و هم کانال ما را رشد بتین. با امید از اینکه تعداد کسایی که عضو ممبرشپ ما هستن اضافه شه، میریم و آموزش ای آهنگ زیبا را شروع میکنیم. ای آهنگ زیبا در تات بهرو جو شده دوستای عزیز و تات بهرو هنوز ما سرش یعنی ویدیو تهیه نکردیم، آموزش ندادیم. در آینده ها بخیر سر از هم کار میکنم که تات بهرو در موسیقی اروپایی به نام دابل هارمونیک میجر سکیل میگویند دوستای عزیز، که ما در ویدیو علیحده در مورد از این مفصل گپ میزنم که میریم و شروع میکنیم. ما دوستای عزیز میخوایم که از اف بخوانیم چون زیاد نوتای زیاد از سکیل استفاده نشده برای خواندن آهنگ و همچنان چون ریتم از آهنگ برای رقص است، خوبتر است که صدا استوار باشه، یعنی غزل نیست. از اون خاطر ما ایده از نوت بالا میخوانم، یعنی اف میخوانم از اینجا. در دابل هارمونیک میجر سکیل یا تات بهرو، ری و دی ما فلت و یا کمل هستند. ما یک بار سکیل نشان میتم، اما ما را یادآوری کردیم همیشه که رنگ آهنگ ای که شاد است و یا غمگین است بر ریتمش ارتباط داره، نه بر اسکیل، نه بر نوت ها. اسکیل امی آهنگ بسیار تراژدی است، اما آهنگ شاد است در رقص میشه چون ریتم شاد است. دوستای عزیز، ساری گما با دا نیسا سانی دا با مگرسا. اگه سنگم زنی سنگت ببوسم جام نارنجی، گلم رخسار نارنجی. دوستای عزیز، آهنگ از اینمی اف میجر کورد شروع میشه و آهنگ از ما شروع میشه. اگه سنگم زنی سنگت ببوسم جام نارنجی، گلم رخسار نارنجی. گپم اگریسه موسیقی خوردی که در بین میایه یا فلر که میگن اینه میره،
همیشه امید استفاده میکنیم. گپم اگریسه آهنگ کلش یک رقم از دوستای عزیز. اگه سنگم زنی سنگت ببوسم جامه نارنجی گلم رخسار نارنجی او جامه نارنجی یعنی فلرش هم عین خودش استفاده میکنیم. او جامه نارنجی رخسار نارنجی فرار مرغاب شدم ز دست نارنجی. همین تمام آهنگ از دوستای عزیز. این تروش قسم ما میتونیم که بنوازیم. یعنی این تروش بود. انترلودش دوستان عزیز، ریتمی که دیگه استفاده شده 6-8 تایم سیگنیچر است. میریم در دادره میدیوم ما ایره تمرین میکنیم با تمپوی 5 البته. اگه سنگم زنی سنگ ببوسم جامه